سلام خدمت کاربران گرامی. در این جلسه با قواعد قلعه رفتن آشنا خواهیم شد. قلعه رفتن در شطرنج حرکت خاصیه که طی آن شاه و رخ همزمان جابجا میشن. قلعه رفتن فقط برای یک بار اتفاق میفته. یکی از شرایط لازم برای قلعه رفتن اینه که خانه های بین شاه و رخ کاملا خالی باشن. شاه ابتدا دو خانه به طرف رخ میره و رخ در کنار شاه در خانه‌ای که شاه از آن عبور کرده قرار میگیره. طبق قوانین باید ابتدا شاه را حرکت داد و بعد رخو. هنگام قلعه رفتن اگر رخ یا خانه هایی که رخ از اون عبور میکنه زیر ضرب باشه، قلعه رفتن اشکالی نداره. در هنگام قلعه رفتن وضعیت تغییر میکنه و شاهی که در مرکز وجود داره از مرکز دور میشه و شاه به محل امنی انتقال پیدا میکنه و رخ وارد بازی میشه. به همین دلیل ممانعت از قلعه رفتن حریف عموما به نفع شطرنج بازه. یکی دیگر از دلایل قلعه رفتن اینه که رخ یکی از سوارهای مهم در بازی شطرنج محسوب میشه. در موقعیت مناسبتری برای حمله یا دفاع قرار میگیره و ارتباط بین دو رخ برقرار میشه. ما دو نوع شاه قلعه داریم، شاه قلعه بزرگ و شاه قلعه کوچک. اگر در جناح وزیر قلعه بریم میگیم قلعه بزرگ رفته که بین شاه و رخ 3 خونه فاصله است. ولی اگه در جناح شاه قلعه بریم میگیم قلعه کوچک رفته و بین شاه و رخ 2 خونه فاصله است. برای انجام حرکت شاه قلعه به هر دو صورت ابتدا شاه 2 خونه به سمت رخ میره و سپس رخ از روی سر شاه میپره و دقیقاً در کنار شاه قرار میگیره. نکته‌ای که وجود داره اگه بازیکن دست به رخ زده باشه نمیتونه شاه قلعه بره و باید با رخ حرکت بکنه. برای حرکت شاه قلعه باید این 4 تا قانون رعایت بشه. بین شاه و رخ هیچ مهره‌ای نباشه. شاه و رخ از اول بازی هیچ حرکتی نکرده باشن. شاه کیش نباشه. شاه از زیر کیش رد نشه. در این حالت تمام 4 حالت رعایت شده و سفید میتونه قلعه کوچیک بره. در این حالت سفید نمیتونه قلعه بره چون که شاه از زیر کیش رد میشه. به خاطر همین پیاده D3 میکنیم و راه کیش رو میبندیم. ولی سیاه میتونه اینجا قلعه بره چون که تمام حالات رعایت شده و سفید هم الان میتونه قلعه بره، راه کیش بسته شده. اگر فیل در E3 بکنه سفید نمیتونه قلعه بزرگ بره چون که شاه سفید از زیر کیش رد میشه و بین شاه و رخ سیاه نباید مهره‌ای قرار داشته باشه. پس اسب E7 میکنه و سفید قلعه بزرگ میره و سیاه قلعه کوچیک. در این حالت سیاه نمیتونه قلعه بره چون شاه سیاه از زیر کیش رد میشه. پس پیاده D5 میکنه، ای در D5، فیل در D5، فیل در D5، اسب در D5. اینجا سیاه میتونه قلعه بره. سفید نمیتونه قلعه بره چون بین شاه و رخ مهره‌ای قرار داره. اسب D2، سیاه قلعه کوچیک میره و سفید هم قلعه بزرگ میره. خیلی ممنون که در این جلسه همراه هم بودین. در جلسه آینده با ارزش نسبی مهره‌ها آشنا خواهیم شد. پس تا جلسه آینده خدا نگهدار.